آیا با قانون جدید الزام به ثبت رسمی معاملات اموال غیرمنقول آشنا هستید؟ آیا با سامانه ثبت ادعا آشنا هستید؟ آیا به نظر شما از این پس میتونیم برای نقل و انتقال املاکمون به مشاورین املاک مراجعه کنیم؟ با من باشید تا این مفاهیم رو به زبان ساده براتون توضیح بدم. به نام دادار دادآفرین. درود بر همراهان گرامی. رویا رشیدی هستم، وکیل پایه‌ای دادگستری. در خدمتتون هستم تا قانون الزام به ثبت رسمی معاملات اموال غیرمنقول رو به زبان ساده براتون توضیح بدم. پیش از این اشخاص برای نقل و انتقال املاک خودشون، به خصوص املاکی که سند عادی داشتن، از طریق نوشتن مبایعه نامه، قولنامه یا حتی دستنویس اقدام می‌کردند و این به این معنی بود که هیچ حکومت یا نهاد رسمی این معامله رو به رسمیت نمی‌شناخت و سند رسمی در خصوص اون املاک وجود نداشت. از تاریخ 3 تیر 1403 به بعد کلیه نقل و انتقال مربوط به املاک غیر منقول مثل زمین، خونه، آپارتمان و غیره باید از طریق ثبت در سامانه ثبت ادعا صورت بگیره و دیگه به صورت عادی ما نمیتونیم املاکمون رو منتقل بکنیم. حالا چه معاملاتی شامل این قانون میشن؟ یکی انتقال مالکیت هست، همون نقل و انتقال املاک غیر منقولمون، همون زمین، خونه، باغ، این مثال هایی که خدمتتون قبلا عرض کردم. انتقال حق انتفاع مثل اجاره. اگر شما بخواید ملکتون رو اجاره بدید، حتما باید اون رو ثبت رسمی بکنید. البته اجاره استثناء داره و اون این هستش که اجاره هایی که بیش از 2 سال هستند مشمول این قانون میشن. اجاره های زیر 2 سال و حتی خود 2 سال الزامی به ثبت ندارن. اگر بخوای ملکت رو رهن بدی باید ثبت بشه. اگر بخوای پیش فروش ساختمان بکنی باید ثبت بشه. اگر اجاره به شرط تملیک بخوای انجام بدی باید ثبت بشه و کلیه اعمال حقوقی مرتبط با املاک باید ثبت رسمی بشن. الان ما با 3 حالت طرف هستیم. حالت اول اسنادی هستند که قبل از 3 تیر 1403 سند رسمی داشتن و سند رسمیشون تنظیم شده. این گونه املاک هیچ کار خاصی نیازی نیست انجام بدن. نقل و انتقالاتشون هم کماف سابق صورت میگیره. میتونن به مشاورین املاک مراجعه بکنن از طریق نوشتن پیشنویس قرارداد یا قرارداد یکسان اون ملکشون رو منتقل بکنن. حالت دوم اسنادی هستند که قبل از 3 تیر 1403 سند رسمی نداشتن ولی پرونده ثبتیشون توی اداره ثبت تشکیل شده، از مراحل نقشه و استعلام رد شده و تنها منتظر صدور سند هست که قانون میگه این فرایندها متوقف نمیشه و ادامه پیدا میکنه. حالت سوم اسنادی هستند که کلیه نقل و انتقالاتشون از قبل از 3 تیر 1403 کاملا به صورت عادی و با قولنامه بوده که در واقع هدف قانونگذار از تصویب این قانون این گونه املاک بودن که برای اینها سختگیری شده و گفته شده که در ابتدا باید در سامانه ثبت ادعا ثبت بکنن و سند رسمیشون صادر بشه و سپس اجازه انتقال رو دارن. حالا یه سوالی که اینجا مطرح میشه این هستش که آیا ما میتونیم برای نقل و انتقال املاکمون به مشاورین املاک مراجعه بکنیم یا نه؟ در پاسخ به این سوال باید به بخشنامه‌ای که از سوی معاونت محترم قوه قضاییه تصویب شده اشاره بکنم که در اون بیان شده که در پیشنویس قرارداد رد و بدل ثمن ممنوع هستش.
خب یه سری از حقوقدانها و همکاران محترم یک تفسیر اشتباهی از این بخشنامه داشتن و حالا فکر میکردن که در واقع قانونگذار اطلاق داشته، یعنی کلیه پیشنویس و قرارداد یکسان مشمول همه اونها میشه، در صورتی که در مشاورین املاک طبق ماده 3 قانون الزام گفته شده که اونها هم میتونن پیشنویس قرارداد تنظیم بکنن و هم قرارداد یکسان. در خصوص املاکی که حدنگار اونها از 3 تیر 1403 به بعد صادر شده، اون املاک میتونن هم قرارداد یکسان تنظیم بکنن و هم پیشنویس. سوالی که مطرح میشه این هستش که فرق بین پیشنویس قرارداد و قرارداد یکسان چی هستش؟ پیشنویس قرارداد در واقع یک نوع قراردادی هستش که تنظیم میشه و در اون امکان افزایش و کاهش شروط ضمن قرارداد وجود داره، اما رد و بدل ثمن معامله در پیشنویس قرارداد ممنوع هستش و فاقد آثار حقوقیه. حالا تا کی فاقد آثار حقوقیه؟ تا زمانی که توسط دفاتر اسناد رسمی ثبت و تایید بشه. اگر دفاتر اسناد رسمی این پیشنویس قرارداد رو ثبت و تایید کردن، از اون پس رد و بدل ثمن معامله در این گونه پیشنویس ها هم دیگه هیچ گونه ممانعتی نداره و واجد آثار حقوقی میشن. حالا قرارداد یکسان چیه؟ قرارداد یکسان قراردادی هستش که در اون میان خلاصه سند رو تنظیم میکنن و یک سری محدودیت هایی در خصوص انتقال سند ایجاد میشه و در مقابل اشخاص ثالث هم این قرارداد واجد آثار حقوقی هستش. بنابراین این قرارداد اگر ثمن معامله در اون رد و بدل بشه هیچ گونه ممنوعیت قانونی نداره و امکانش هست. بنابراین این تفسیر درست از این بخشنامه هستش. امیدوارم که مطالبی رو که خدمتتون ارائه کردم براتون مفید بوده باشه. اگر مطالبی رو که خدمتتون ارائه کردم براتون مفید بود، لایک و سابسکرایب فراموش نشه. ممنون از همراهیتون. تا درود دیگر، بدرود.